سلام، خوش اومدین با آخرین قسمت از طراحی سایت پلان توی ایلاستریتور. توی این ویدیو در مورد مراحل پایانی برای رندر گرفتن از سایت پلان توی ایلاستریتور صحبت میکنیم. پس اول میخوام روی خطوط سفید کار کنم که در واقع به عنوان محدوده هایی برای فضاهای مختلف مثل این قسمت ها شناخته میشن. بالای لایه کد یه لایه جدید به اسم خطوط سفید رنگ ایجاد میکنم. اینجا میخوام از لایه کد فقط خطوط رو انتخاب کنم، ولی بعضی وقتا این کار راحتی نیست که فقط خطها رو سلکت کنیم. واسه این کار یه دونه خط، مثلا این خط فضای پارکینگ رو انتخاب میکنم و از قسمت سلکت میرم توی سیم و گزینه استروک ویت رو کلیک میکنم. میبینیم که خطها با ضخامت یکسان انتخاب شدن. حالا ازشون کپی میگیرم و توی لایه خطوط سفید رنگ پیستشون میکنم و رنگشون رو به رنگ سفید تغییر میدم. و همچنین ضخامت خطوط رو من فکر میکنم که معمولا اینجوری واسه فضاهای پارکینگ بهتر میتونه باشه. واسه سایت پلان میتونیم خطوط رو واسه بعضی از فضاها مثل زمین فوتبال و بسکتبال یکم ضخیم‌تر کنیم. توی مرحله بعدی میخوام مرزبندی محدوده رو مشخص کنم. این مرزبندی بهمون کمک میکنه که سایت پلان رو بولدتر و واضح‌تر نشون بدیم. پس واسه این کار تصویر ماهواره‌ای رو روشن میکنم و میذارمش پایین‌تر از همه لایه‌ها. در واقع میخوام دور تا دور این محدوده رو یه لاین مشخص بکشم که این فضای طراحی رو واضح‌تر نشون بده. پس یه لایه جدید به اسم مرز محدوده ایجاد میکنم و یه رنگ قرمز هم واسهش انتخاب میکنم و شروع میکنم به خط کشیدن دور تا دور محدوده طراحی. حالا یه محدوده قرمز رنگ داریم که میخوام بهتر و ضخیم‌ترش کنم. از قسمت پراپرتیز مقدار استروک رو بیشتر میکنم، لایه رو میذارم بالاتر از همه. همینطور میتونم برم توی تنظیمات استروک و گزینه دشت لاین رو فعال کنم تا این محدوده به صورت خطچین باشه که جلوه بهتری رو به کار میده. و در آخر بستگی با خودتون داره که رنگ کار رو چی بذارین، مثلا مشکی. من به شخص ترجیح میدم که قرمز بمونه. قدم بعدی یه سری تکنیک واسه تصویر ماهواره‌ای هستش که سایت پلان رو بهتر میکنه. من اینجا 2 تا روش مختلف رو انجام میدم. اولش یه سری ابزار واسه فید کردن تصویر ماهواره‌ای توی قسمت‌هایی از سایت پلان هستش تا سایت پلان رو بیشتر از قبل بتونیم بولدش کنیم. اولین قدم اینه که لایه تصویر ماهواره‌ای رو از حالت قفل خارج کنم و وضوحش رو بذارم روی 100%. بعد لایه رو قفل میکنم و یه لایه جدید بالاش به اسم ماسک یا خط محو یا فید میذارم. رنگ سفید رو واسش انتخاب میکنم و روی خط مرز محدوده ترسیم رو انجام میدم. میتونین این خط رو از لایه خودش کپی کنین و توی این لایه پیستش کنین به جای رسم کردنش. حالا میخوام این خط رو بزرگترش کنم. میرم توی قسمت افکت ترانسفورم. حالا از اینجا اسکیلش میکنیم و تنظیماتش رو میذاریم روی اعدادی که میخوایم. حالا از قسمت افکت و استالایز گزینه فیدر رو انتخاب میکنم و میخوام که فیدر بزرگتر باشه چون فضای سفید رنگی که داریم بزرگتره. پس میذاریم روی 2 اینچ و اوکی رو میزنیم. همچنین میتونین برین توی قسمت اپیرینس و مقدار اوپاسیتی رو تغییر بدین تا ببینین بهترین حالت ممکن واسهتون کدوم حالته. واسه روش دوم یه لایه جدید به اسم فید میتونیم ایجاد کنیم و یه مستطیل سفید رنگ روی کل تصویر ماهواره‌ای بکشیم. بعد میریم توی ترانسپرنسی و روی میک ماسک کلیک میکنیم. میبینیم که همه چی مشکی میشه. آن کلیپ رو میزنم تا برگرده به حالت اولیه
و روی این باکس سفید رنگ کلیک میکنیم و رنگش رو به مشکی تغییر میدیم و دوباره روی مرز محدوده ترسیم رو انجام میدیم. میبینیم که شیپ مشکی رنگ اینجا ایجاد میشه و حالا از افکت ترانسفورم استفاده میکنم و اسکیلش میکنم روی 200%. و این باکس مشکی رو میبینیم که داره بزرگتر میشه. حالا میخوام این آبجکت رو محو کنم. از قسمت افکت میرم توی استایلایز و میرم توی فیدر و میذارمش روی 2 اینچ. حالا روی این باکس کلیک میکنم و ترانسپرنسی رو کم میکنم و همینطور روی این باکس کلیک میکنم و ترانسپرنسی رو همون جوری که میخوام تنظیم میکنم. حالا میتونم دو روشی که محو کردن سایت پلان رو انجام دادیم مقایسه کنیم با هم دیگه. بستگی به نوع طراحی و سایت پلان شما داره که ترجیح میدین با کدوم یکی بیشتر کار کنین و کدوم روش رو بیشتر مد نظرتون قرار بدین. من به شخصه ترجیح میدم با روشی که تحت عنوان فید یا فیدر ایجاد کردیم باشون کار کنم. میبینین که یه سری تفاوت‌های جزئی با هم دیگه دارن این دوتا روش، ولی هر دوتا این روش ها میتونه بهتون کمک کنه توی طراحی و رندر گرفتن نهایی سایت پلان. خیلی ممنون که ویدیوهای من رو میبینین. این آموزش از طراحی سایت پلان با ایلاستریتور به پایان رسید و همه پارت های مختلف این آموزش رو میتونید از داخل همین پلیلیست تماشا کنید. این پلیلیست بهتون کمک میکنه تا ابزارهای کاربردی و اصلی طراحی سایت پلان توی ایلاستریتور رو یاد بگیرید و از اونها توی پروژه های شهری و طراحی شهری به راحتی استفاده کنید. این آموزش بهتون کمک میکنه با کمترین دانش ایلاستریتور بتونید پروژه های شهری و طراحی شهری رو با استفاده از ایلاستریتور به بهترین شکل ممکن انجام بدید. ممنون که من رو میبینید. به کانال من سابسکرایب کنید تا آموزش های بیشتر و هفتگی رو از دست ندید. من رضا هستم و اینجا نرم افزارهای شهرسازی و معماری رو بهتون آموزش میدم. ممنون.